سلام به آشپزخونه من خوش اومدین. یه قسمت کوتاه میخوام درست بکنم. امروز یک شنبه هوا خوبه و میخوام یه املت متفاوتی درست بکنم. همیشه املتم خیلی ساده است. مایتا برای داغ میکنم، 4 تا تخم میزنم داخلش و تمام. اما امروز یه مدل خیلی متفاوتیه که به نظر خودم لاکچری ترین مدل تخم مرغیه که درست میکنم، چون هم حالا از بابت هزینه‌ای هیچی، از بابت اینکه خیلی کثیف‌کاری داره، خیلی زمان میبره، تمیزکاریش بیشتره و دیگه زحمتش بیشتره. و امروز چون دیدم سرم خلوته، گفتم چرا که نه، صبح دوچرخه سواریمو رفتم، ورزشمو کردم، الانم حدود 12، گفتم که یه املت لاکچری درست بکنم. برای املت لاکچری ما یه خورده مواد متفاوتی میخواییم که باید نشونتون بدم. خب تخم مرغ که هیچی مشخص، میخواییم قاعدتا یه مقدار خامه میخواییم. حالا این خامه یه طعم داره، ولی خب شما میتونید خامه معمولی استفاده بکنید، هر خامه ای فرق نمیکنه. البته گاهی خامه هم استفاده نمیکنم، پنیر فیلادلفیا استفاده میکنم که تقریبا همون کار میکنه، بازم خوشمزه است. کره میخواییم به مقدار زیاد، یه چیزی مثل حالا این تخم سالمونه، یعنی بچه سالمونه میشه گفت، آره، ولی لاکچری ترش میشه همون خاویار، اصلش خاویاره، با مقداری پرچمل و چی بود جعفری. من خب مواد ابزار لازم هم ایناست. داخل اون مایتابه هم درستش میکنیم. اینم دمنوش همیشگی، زنجبیل و چنگ بذارم درد سریع. خب دمنوش همیشگی رو هم گذاشتم که یواش یواش عطر و بوش در بیاد. البته زیرش روشن نمیدونم صداش میاد یا نه، این کلیسای نزدیک ما یه سره داره همینجوری تاق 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 میزنه، یه شنبه دیگه مغزمون رو میخورن. خب از اونجایی که خیلی گفتم چیز پردرد سریه، املت پردرد سریه، من کم هم درست نمی کنم. معمولا حداقل 4 تا گاهی 5 تا تخم مرغ درست میکنم که به دردسر تمیزکاری و کاراش بیارزه. این بهش اسکرامبل اگز هم میگن، یعنی اسکرامبل اگز هست، یعنی تخم مرغ هم زده شده. ولی این مدلی که من اختراع خودم هم نیست دیگه، اینو توی یه رستوران یاد گرفتم و خیلی مدل تیپیکالیه که همیشه درست میکنن و یه حالت ابری پیدا میکنه تخم مرغ. نکتهش هم اینه که اول از همه چیزو بزنید، نمک رو بزنید، بعد خامه به این ابری بودنش کمک میکنه. حالا قاشق یادم رفت، برای این یه قاشق غذاخوری تقریبا میزنم. دیگه باید هی هم بخوره. یک کوچولو که هم خورد، حالا یه مقدارم کره. حالا کره رو خیلی هم میذارن باش توی غذا استفاده میکنن، یعنی تو قابلمه میندازن، ولی خب من دوست دارم از اول بندازم به خاطر اینکه این سردش میکنه کره، و موقعی که دارید استفاده میذارینش روی قابلمه، چجور بگم، ما در زمان بیشتری طول میکشه تا آماده بشه و این خیلی بهش کمک میکنه به اون قضیه ابری شدنش. کره کامل چیز نمیشه، یعنی به اصطلاح چی میگن، پخش نمیشه، خورد نمیشه، مشخصه، ولی خب اشکال نداره، مهم اینه که بقیهش خوب هم بخوره. حسابی که هم زدیم یه 10 دقیقه یه رو باید بمونه، حداقل 10 دقیقه یه رو، حالا بیشتر شد یه کوچولو اشکال نداره، ولی این نمکه خیلی کمک میکنه به قضیه. ببینم نمکش هم خوبه. این نکته نمکش، بهش اجازه میدین که این نمک مقداری چی میگن حل بشه توی این مایه و مقداری از این مایه رو به خودش بگیره، چون اگر نگیره، نمک رو نزنید، آخر سر بزنید، این مایه همه
بخار میشن. وقتی بخار بشن خب خشک میشه، وقتی خشک بشه دیگه اون حالت ابری رو نداره. حتما بذارید صبر کنید، صبر کنید، خیلی خوب از آب در میاد. برای جعفری بهتره که از برگ جعفری استفاده بکنید، نه خود ساقه هاش. بعد یه لایه که رفتیم جعفری رو هر چقدر خردترش کنین اون ظاهر کار قشنگتر میشه قاعدتا. یه خورده اینجا رو جمع جور بکنم که اینم فرصت بهش بدیم تا موادش با هم دیگه جور شن، دوست شن. حالا تازه اینو بگم که مایتابه من خب به اصطلاح نچسب نیست، آلومینیومی هست. اگر که مایتابه نچسب داشته باشید خیلی کارتون راحت تر میشه، اما با همینم میشه. نکتهش اینه که حالا با این مایتابه ها یعنی و در کل شاید خیلی حرارت رو بالا نبرین، بذارین که یواش یواش این اتفاق بیفته. و حتی حالا الان میبینید از این شعله خیلی کوچیکیه، حرارتش کمه کم یه ذره بیشتر از کمه کم. بعد این چیز هم اینجوریه، این دونه دونه ها مال کرس که این شکلی شده، یه کوچولو ریز شده، عالیه. این کرمون هم حسابی پخش بشه. یه دو تا دونه جعفری هم فرار کردن این تو. باز شعله رو کمش میکنم و کل اینو میریزیم توش. باز اگر بخواین کارتون راحت بشه، داشتن یه چیزی مثل این لیسک خیلی کمک میکنه که راحت بتونید بچرخونید همه چی رو. میخوایم که همه چی یه دست بپزه، پس باید هی به اصطلاح همش زد و نذاریم یه تیکه بگیره مثلا بچسبه بعد سفت بشه، سخیم بشه. این هم بگم رنگش اگه یه خورده تیره است به خاطر اینکه اون خامه‌ای که من استفاده کردم خامه تمدار بود، خامه که قارچ، تم قارچ داره، یه مدل قارچ هست بهش میگن پورکچینی. آره یه کوچولو، یعنی خامه سفید نیست که شما اگر سفید استفاده کنی خوش رنگ تر هم میشه. همین یواش یواش داره یه تیکه هایی اینجوری سفتر میشه، ولی خب مدام همش میزنیم که اون تیکه ای که زیر داره سفت میشه پخش بشه. حالا اگر با این مایتابه ها دارین درست میکنید و احساس که این داره میچسبه، یعنی که داره حرارتتون بیش از حد داره زیاد میشه، پس چیکار کنید؟ یک کوچولو دستتون رو بلند کنید یا زیر گاز رو کم بکنید. معمولا دیگه دستم به قلمش یک کوچولو قلم میارم بالا، فاصله بگیره، حرارت بهتر میشه. بعد فرصت میکنید که همش بزنید، دوباره بذارینش پایین به همین شکل. ای بعد ادامه بدید. خب ببینید بعد از یه 5 دقیقه هم زدن تقریبا داره آماده میشه. هنوز یه حالت شلوولی داره که خب میخوایم اینطوری باشه، قرار نیست از این حالت شلوولی در بیاد. دیگه همین، وقتی که دیدید آبی نیست که دیگه مثلا سرازیر بشه از یه ور مایتابه، یعنی اینکه آماده است. حالا هر کسی بر اساس سلیقه خودش ممکنه یه کوچولو کمتر و بیشتر این کارو بکنه، ولی مهم اینه که همین شکلی باشه، یه حالت شلوولی داشته باشه. این حالت ابریش از اینه، اینجوری این تکون میخوره، چه قشنگ شلووله. اینش من خیلی دوست دارم. آره خب این از این، این جعفریه رو میزنیم توش. حالا هر چقدر که بگید سر صدا میکنم. این از این، البته امروز بدون نون یا هیچ چیز دیگه ای همینطوری میخورمش، همینجوری ساده. امروز نون ندارم و نمیخوام نون بخورم. فوق العاده است، خیلی دوست دارم اینو.
خاطر دردسر زیادش آره خیلی درست نمی کنم. اما شما اگر دوست داشتید با نون بخورید میتونید نون ترش یا هر نون دیگه ای رو یک کوچولو بذارید روی تو مایتابه، یک کوچولو برشته بشه، یه ذره کرانچی بشه، صدادار بشه، بعد اینو بذارید روش، ترکیب فوق العاده ای میشه، ترکیب فوق العاده خوبی میشه. اینو تو یکی از رستوران ها درست میکردم، خیلی خیلی لاکچری به حساب میومد، خیلی گرون بود، سرد هم نشه، و روی یه نون توست میذاشتیم، نون هم یه کوچولو کره بزنید، بعد بزنیدش روی مایتابه که برشته خوبی بشه، بعد یه ذره از این، بعد حالا جعفری، خاویارتون یا هر چیز دیگه‌ای برای تزیین میخواید استفاده بکنید، میتونید یه ذره پنیر باشه و گاز بزنید، انگار که دارید ابر گاز میزنید. شاید شاید غذای خیلی خوبی باشه برای کسایی که دندون ندارن، ولی خب من خیلی دوست دارم، نمیدونم چرا، با نون خوشمزه‌تره، ولی خب هر روزم نون نمیخورم. امیدوارم که یه چیز یاد گرفته باشین، جالب بوده باشه براتون، و تا ویدیوی بعدی فعلا. این چقدر کسیب کاری شد، حالا تازه این یه چند تاییشو شستم، این همش نیست، ولی با این حال همون ماهی یه بارم زیادی شه این مدل.